قراره در این ویدیو تکنیکی رو با شما در میون بذارم که بتونید در خواب یک رویا یا یک خواب مشخص رو ببینید. البته یک تکنیک نیست، ترکیبی از چند تکنیکه، مثل تکنیک لنگر احساسی، لنگر کلامی، تکنیک شی اثرگذار و همینطور در این تکنیک یک مانترا داریم که ازش استفاده میکنیم که برگرفته از آموزه های یوگاست. با استفاده از این تکنیک عزیزان میتونید یک خواب مشخص رو ببینید، مثل یک صحنه، یک شخص یا خوابهای دیگه‌ای که خودتون انتخاب میکنید. میتونید اون خواب رو توی خواب ببینید، اون صحنه ها رو توی خواب ببینید. اگر علاقه به این موضوع دارید لطفاً تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. در قدم اول باید قبل از خواب تصویر خواب مورد نظر رو کاملا مشخص کنید. آیا میخواید یک صحنه باشه؟ مثلا میخواید یک باغ رو در خواب ببینید؟ میخواید دریا رو ببینید؟ یک جنگل رو ببینید؟ یا میخواید یک اتاق رو ببینید؟ یک صحنه مشخص رو ببینید. این رو باید کاملا واضح مشخص کنید، نه با جزئیات، ولی در حدی باشه که بدونید چی میخواید به خواب ببینید. یا اینکه میخواید یه شخص باشه، یه شخص آشنا باشه، یا شخصی باشه که در گذشته باشه، فرقی نمیکنه. در هر حالت میتونید اون شخص رو در خواب ببینید. یا اینکه میخواید یک موضوع باشه، مثلا پاسخ یکی از سوالاتتون باشه. میدونید خیلی از دانشمندان پاسخ سوالات خودشون رو در خواب دریافت کردن. چرا؟ چون مغز در حالت خواب به فاز آلفا و تتا میره، حالتی که بیشترین خلاقیت رو داره. و یا اینکه شاید بخواید مثلا ادامه یک خواب قبلی رو ببینید، خوابی رو در گذشته دیدید و اینقدر براتون شیرین بوده میخواید ادامهش رو ببینید. این هم امکان پذیره. پس در مرحله اول، قبل از اینکه به خواب برید، هنگامی که در جا دراز میکشید، در اون لحظه اول از همه مشخص کنید چی میخواید به خواب ببینید. در مرحله بعدی، مرحله پیشخوابه. باید چند تا نفس عمیق و راحت بکشید. بدن خودتون رو وانهاده کنید. قرار نیست به یک مدیتیشن کامل برید، ولی ترجیحاً باید از تنش‌های عضلانی و تنش‌های ذهنی راحت بشید و چند تا نفس عمیق 4 در 6 برید. یعنی دمتون باید 4 ثانیه طول بکشه و بازدمتون باید 6 ثانیه طول بکشه. چند تا نفس عمیق بکشید تا یک حالت مدیتیشن سبک رو تجربه کنید. این رو باید چند دقیقه قبل از اینکه میخواید بخوابید انجام بدید تا کامل هم ذهنتون هم جسمتون آماده ورود به خواب بشه. پس تا اینجا صحنه رو کاملا مشخص کردید و ذهن و جسمتون رو با حالت مدیتیشن فرو بردید. الان موقعشه که از لنگر احساسی استفاده کنید. عزیزان، هنگامی که شما خواب میبینید مغزتون در حالت تتا قرار داره، حالتی که ناخودآگاه حکمران واقعی مغز شماست. مغز تحلیلگرتون، مغز محاسبه‌گرتون خوابه و ناخودآگاهتون همه کار است. در اون حالت ناخودآگاه با احساس بیشتر کار میکنه تا با منطق. یعنی اگر بتونید احساس رو به خواب ببرید نتیجه بسیار بهتری میگیرید. برای استفاده از تکنیک لنگر احساسی باید قبل از خواب یک احساس رو در خودتون ایجاد کنید. میخواید در خواب چه احساسی داشته باشید؟ احساس هیجان داشته باشید، عشق داشته باشید، آرامش داشته باشید، یا میخواید نوری رو در خواب ببینید؟ هر احساسی رو که نیاز دارید توی خواب تجربه کنید. همون احساس رو باید در خودتون به وجود بیارید. 1 الی 2 دقیقه برای این کار کافیه.
فقط تا جایی که میتونید سعی کنید احساس رو واقعی کنید، یعنی احساس رو کامل تجربه کنید. این اگر مصادف بشه با به خواب رفتنتون نتیجه بسیار عالی میشه. پس عزیزان، برای استفاده از تکنیک لنگر احساسی، حسی رو که میخواید در خواب تجربه کنید در خودتون قبل از خواب به وجود بیارید و اگر بتونید با این حس بخوابید به خواب برید که نتیجه حتمیه. حالا نوبت تکنیک لنگر کلامیه. در لنگر کلامی باید شما با کلامتون به ذهنتون حکم کنید که میخواید چه خوابی ببینید. پس در حالی که دارید تو ذهنتون مرور میکنید، نیازم نیست بلند باشه، توی ذهنتون فقط باید به صورت کلامی به مغزتون دیکته کنید که میخواید چه خوابی رو ببینید. پس با کلام میگید من میخوام مثلا فلان باغ رو در خواب ببینم توی ذهنتون. همینطور که چشماتون بسته است و احساستون رو ضمیمه وجودتون کردید، مثلا میگید میخوام فلان شخص رو در خواب ببینم، میخوام فلان موضوع رو پیدا کنم، میخوام جواب سوالم رو ببینم. پس با کلام باید به مغزتون دیکته کنید که چه خوابی میخواید ببینید. و اما در یوگا یک مانترا دارن برای این موضوع. من اون مانترا رو براتون میخونم. اگر بتونید دقیقاً قبل از خواب این مانترا رو ادا کنید، یعنی همینطور که تو ذهنتون داره تکرار میشه به خواب برید، اثر 100%. یعنی حتما جواب خودتون رو خواهید گرفت و میتونید اون خواب مشخص رو ببینید. من اون جمله مانترا رو در زیر همین ویدیو همینجا براتون ثبت میکنم. سوما دیریشا نیدرا واهانا. سوما دیریشا نیدرا واهانا. یعنی این که سوما یعنی انرژی خواب، دیریشا یعنی دیدن، نیدرا یعنی خواب، واهانا یعنی هم کردن. یعنی انرژی رویا خواب هدفمند مرا هم می کند و روشن می کند. سوما دیریشا نیدرا واهانا. همینطور که دارید میخوابید و چشماتون گرمه، دارید صحنه خواب رو توی ذهنتون مرور میکنید و احساس رو هم ضمیمه وجودتون کردید. هنگامی که دارید به خواب میرید و چشاتون داره گرم میشه، این مانترا رو بخونید. سوما دیریشا نیدرا واهانا. سوما دیریشا نیدرا واهانا. حالت تقدس رو هم حفظ کنید عزیزان. شما واقعا دارید وارد معبد مغزتون میشید، دارید وارد ناخودآگاهتون میشید. همینجا دارید میخزید درون ناخودآگاهتون، در حالی که بدنتون کاملا ریلکسه، وانهاده است. ذهنتون داره گرم خواب میشه، چشاتون گرم شده، دارید مانترا رو ادا میکنید. سوما دیریشا نیدرا واهانا. و دارید صحنه خواب رو توی ذهنتون مرور میکنید و احساس رو ضمیمه ذهن و جسمتون کردید. این مانترا رو هم ادا کنید، دیگه 100% نتیجه میگیرید. یک تکنیک دیگه هم هست که اون رو هم ضمیمه این تکنیک ها میکنم، خوب دقت کنید. عنوانش رو میشه گذاشت تکنیک لنگر فیزیکی یا شیء فیزیکی. یه شیء رو انتخاب کنید، یک مهره، یک سنگ، یک انگشتر یا یه تیکه کاغذ. قبل از خواب، قبل از اینکه وارد این پروسه بشید، شیء رو میگیرید جلوتون و تصویر خواب و احساس رو بهش منتقل میکنید. مثلا فرض کنید یه سنگ کوچیکه، نگاش میکنید و اون صحنه خواب رو احساس میکنید داره مثل LCD روی سنگ داره حک میشه. اون صحنه رو روی اون شیء فیزیکی بندازید، انگار داره پخش میکنه، انگار اون صحنه رو شیء فیزیکی شما داره نمایش میده. احساس رو هم بهش تزریق کنید.
به درون شی فیزیکی احساس رو هم تزریق کنید. چجوری؟ همونطوری که احساس رو به خودتون گرفتید، مثلا احساس عشق، آرامش، هیجان، هر احساس دیگه، احساس کنید امواج ذهنیتون داره میره تو این شی فیزیکی، مثلا تو این سنگ یا این تکه کاغذ. تصویر و احساس که بره داخل شی، اون شی مهرموم میشه، یعنی اون شی برنامه ریزی میشه. میدوند اشیا دارای حافظه هستن، به خصوص اگر با امواج ذهنی ما و احساسات ما و به خصوص با احساسات ما مهرموم بشن. اگر بتونید امواج ذهنی و احساساتتون رو روی شیئی انتقال بدید، اون شی حافظه داره، اون شکل، اون صحنه و اون احساس رو به خودش میگیره. وقتی این کارو کردید، فقط کافی اون شی رو بذارید زیر بالشتون یا بغل بالشتون و تو ذهنتون داشته باشید، به مغزتون بگید که من میخوام از این شی، از حافظه این شی برای دیدن خواب استفاده کنم. تکنیک همین بود عزیزان، به همین سادگی، ولی اثر بسیار زیادی داره. من خودم امتحانش کردم، جواب گرفتم. انشالله که شما هم امتحانش کنید و جواب بگیرید. ولی نکته بسیار مهمی که جامونده رو باید بهتون بگم عزیزان، موقعی که صبح از خواب بلند میشید یا نیمه شب، بلافاصله چشمتون رو باز نکنید برید سراغ گوشی یا کارهای دیگه. هنگامی که از خواب بیدار شدید، در حالی که چشمتون بسته است، خواب رو باید مرور کنید. به حافظتون، به ذهنتون، به مغزتون بگید که این خوابها بسیار برای من مهمه، باید اینها رو به خاطر بسپارید. چند شب که این کار رو کنید، ناخودآگاهتون یاد میگیره، میگه این خواب مهمه، باید ذهن خودآگاه این خواب رو به یاد بیاره. پس باید تلاش کنید که خوابهاتون رو بتونید به یاد بیارید. پس هنگامی که از خواب برخاستید، بیدار شدید، صحنه خواب رو مرور کنید. مثلا اون صحنه‌ای که دیدید، شخصی رو که دیدید، موضوعی رو که فهمیدید، توی ذهنتون مرور کنید و خوب که اون رو حلاجی کردی، به یاد آوردید، بلند شید. وقتی کارتون تموم شد، بلند شید اون رو ثبت کنید، یادداشتش کنید، چون اینها در حالت آلفا و تتا داره اتفاق میفته. باز هم ممکنه فردا فراموشش کنید. پس هنگامی که اون خواب رو مرور کردید، بلند شید یادداشتش کنید. عزیزان، تکنیک خوابهای سریالی تکنیک بسیار جالبیه. اگه خواستید من میتونم یک ویدیو هم در این رابطه تهیه کنم، ولی همینقدر که بدونید ما همین تکنیکی که امروز کار کردیم میتونید خوابهای سریالی داشته باشید، کافیه. یعنی اگر خوابی رو قبلا دیدید، میتونید به وسیله همین تکنیکی که امروز براتون شرح دادم ادامه اون خواب رو هم ببینید. تکنیک همین بود، امیدوارم استفاده کنید و ازش لذت ببرید. از اینکه تا پایان ویدیو با من همراه بودید سپاسگزارم. تا دیداری دیگر، بدرود.